تکنیک هایی که بچه‌ها سرعت عمل شما رو تو خیاطی بالا میبره و لازم نیست که هی سعی و خطا بکنید اگر راه درستش رو بلد باشین، دوختن سر مچ آستین، بیلیتی های سر مچ آستینه که الان من دو روشش رو به شما آموزش میدم. ببینید درز آستین رو دوختم تا 10 سانت مونده به انتهای دوختم رو یه چرت افقی میزنم تا دو سمت کار کاملا تو یک راستا بتونه قرار بگیره به این شکل. نوار اوریبمو که حالا میتونید هم رنگ کد کار باشه هم مثل من یه رنگ ارشاد متفاوت انتخاب میتونید بکنید. با 1 سانت فاصله میذارم زیر کار و دوخت میزنم. به خاطر اون چرتی که دادین دو سمت کار بچه‌ها کاملا میاد کنار هم دیگه فیکس میشه بدون اینکه کار اصلی رو بگیره. از بیخ دوختتون کاملا میتونید دوخت بزنید و نوار اوریب رو از یک سمت وصل کنید، اضافهش رو ببرید و برگردونید روی کار و یه دوخت دیگه بزنید. این دوخت دوم رو که زدید بعد باید برید حالا این بلیتی رو از یک سمت ثابتش بکنید، چون اگر که ثابتش نکنید هی ممکنه بازی بکنه به سمت چپ و راست. ببینید به این حالت اول دوخت دومم رو هم بزنم تا بعد بریم سراغ ثابت کردن این قسمت نواراری. این روش معمولا تو لباسای خانم ها بچه‌ها بیشتر کاربرد داره، تو لباسای آقایون هم گاهی اوقات دوخته میشه. ببینید این دست روم رو یه همچین دوختی باید بزنید که کامل بخوابه و دیگه هی به سمت چپ و راست بازی نکنه این بلیتی. یه بار تا بالا میام دوختم رو با فاصله 1 سانت و بعد یادتون باشه همه بلیتی ها لازمه که تو قسمت بالای کار یه دوخت مستطیل شکل یا یه دوخت مربع شکل برای ثابت کردنش و نگه داشتنش لازمه که این کار انجام بشه. این دوخت مستطیل رو هم ببینیم به این شکل بالای کار میزنم. این روش ساده تر دوخت مچ آستینه که بعد میایید مچ رو وصل میکنید. یه روش حرفه‌ای تر هم داره که الان میریم با هم حرفه‌ایش آموزش ببینیم. اولین کاری که میکنید اینه که بچه‌ها یه اسکرین شات از این نقشه بگیرید که بعد هر وقت خواستید استفاده بکنید بلیتی سر مچ بدوزید میتونید از این الگو استفاده کنید. ببینید مستطیل های اول من 1 سانتی هستن، 5 تا به طول 10 سانت، 2 تا 2 سانتی دارم، یکیش طولش 10 سانتی یکیش 14 سانت و 1 سانت هم آخر. اینو میندازید روی پارچه‌ای که قراره به عنوان بلیتی دم مچ استفاده بکنید. من لایی دادم، اگر شما هم خواستید میتونید لایی بدین، اگر جنس پارچه‌تون ضخامت داره لازم نیست لایی بدین. اینو میذارم به پشت آستینم. ببینید جای دوخت بلیتی رو هم کاملا مشخص کردم، توی الگوتون میتونید ببینید. 2 سمت بلیتی رو بچه‌ها دوخت میزنم تا بالای کار. به این حالت نگاه کنید، حتما سرقایمی انتهاش هم بزنید. 2 سمتش رو دوخت زدم تا اون نقطه 7-8 بالا. بعد شروع میکنم چرت دادن. بعد از اینکه دوخت زدم چرت میدم. اول 2 تا قسمت زیر رو تا اون نقطه 7 چرت میدم، دیگه تیکه زیری رو چرت نمیدم، فقط تیکه رویی رو چرت میدم به این حالت. بعد تیکه زیری رو به این حالت 7 تا انتهای دوختم ببینین چرت میدم که باز بشه، مثل یک مثلث ایجاد میشه. حالا هر 2 سمت بلیتی رو برمیگردونم به روی کار و باید بریم اتو بزنیم کار رو. ببینید اون سمتی که کوچیک‌تره بلیتی رو باید تا به اندازه 1 سانت از فاصله داره تا دوختتون اتو بزنید. خب و دوخت بزنید از لبه کار، قشنگ میذارید زیر چرخ و از لبه کار دوخت بزنید، یعنی از جایی که بلیتی وصل شده به پارچه من 1 سانت میاد به سمت بیرون کار. خب طرف دیگه 2 سانت بچه‌ها میاد بیرون، یعنی باید بیاد روی اون 1 سانت هم پوشش بده. بالاشو هم میتونید تا بزنید به صورت مستطیل، هم میتونید به صورت 3 گوش تا بزنید. باز دوباره میذارم اول لبه کار رو دوخت میزنم تا انتها، ببینید به این شکل. پس از 1 سمت 1 سانت میاد بلیتی من بیرون، از سمت دیگه 2 سانت. بعد نگاه کنید، چون باید یه جوری بذارید کار رو هم که اون قسمت 3 گوش بچه‌ها از پشت کار دیده نشه. ببینی یعنی به این حالت قسمت 3 گوش رو به سمت بالا بخوابونید، بعد بلیتی 1 سانتی رو به این حالت روش بذارید، بعد بلیتی 2 سانتی رو بخوابونید که از پشت کارمون 3 گوش دیده نشه. قسمت بالای کار رو باز مثل کار قبلی باید یه دوخت مستطیل شکل بزنید که فیکسش بکنید. بالای کار رو بچه‌ها میتونید به صورت مثلثی هم تا بزنید، عین پیرنای مردونه میشه.
هر دوش قشنگه، هر دوش هم درسته. فقط این دوخت فیکس مستطیلی رو حتما باید بالای کار بزنید که حرکت نکنید. ببینید به همین سادگی بلیتیتون رو میتونید وصل بکنید به شکل بلیتی مچ مردونه. هر دو روش رو بهتون آموزش دادم. این روش ساده تر که تو لباسهای خانم‌ها بیشتر به کار میره، این روش تو لباسهای آقایون به کار میره. امیدوارم آموزش رو دوست داشته باشین.